اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله رب العالمین. سپاس و ستایش از آن خداست که مالک و صاحب اختیار جهانیان است. الرحمن الرحیم. که بخشنده مهربان است. مالک یوم الدین. که مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. خدایا تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست هدایت فرما. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راه کسانی که به آنان نعمت بخشیدی، آنان که مورد غضب تو قرار نگرفتند و راه راست را گم نکردند.